سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما امشب اومدیم به یکی از جنوبی ترین مناطق شهر تهران. اینجا شهرک ولیعصر تو منطقه 18. میخوایم با هم دیگه این منطقه تهران رو ببینیم. امشب چهارشنبه 4 ژانویه است و ساعت هم حدود 7 شبه. گل سر بهترین چیز. اینجا خیابون برادران بهرامیه که به بازارچه یا بازار بهرامی هم معروفه. کلا این منطقه یکی از ارزان‌ترین مناطق شهر تهرانه، چه از نظر قیمت خونه و آپارتمان و چه از نظرات دیگه مثل قیمت لباس و چیزای دیگه. ما حتما مثل همیشه قیمت خونه و آپارتمان رو تو این منطقه بهتون میگیم. ربطی داره. من الان میخوام بریزم حسابه اونا امروز یا فردا بریم.
آب که بری جیمناستیک. حالا باید مجانی بده. یکم قیمت این آجیلا رو ما هم دیگه ببینیم. قیمت 1 کیلو بادام هندی 120,000 تومان که میشه حدود $3. این آجیل مخلوط هم قیمتش 340,000 تومانه که میشه حدود $8. اینجا یکی از اصلی ترین بخشای بازار بهرامیه که به بازار شانگهای چین هم معروفه. شاید یکی از دلایل انتخاب این اسم این باشه که خیلی از لباسهای اینجا همه از چین میاد و چینیه. یکم قیمت لباس ها رو با هم دیگه ببینیم. این شلوارها هر کدوم 80,000 تومانه که میشه حدود $2. این ست شلوار و رکابی هم 140,000 تومانه که میشه حدود $3.50. بازم تو این ویدیو بهتون میگم که ما اگه قیمت ها رو به دلار میگیم به خاطر وجود مخاطبای خارجی زیادی که هستن تو کانالمون و ویدیو رو نگاه میکنن، یا حتی ایرانیایی که خیلی سال خارج هستن و نمیدونن که تقریبا این قیمتی که الان داریم بهشون میگیم به دلار حدود چقدر میشه. اینجا هم فکر کنم یه نونوایی لواشیه، بریم من نزدیک بهتون نشون بدم، شاید خیلی دوست داشته باشم ببینم.
من قیمت ها رو که نگاه میکنم نسبت به جاهای دیگه تهران، مخصوصا شمال تهران، خیلی مناسبتر و ارزون تره. مثلا این شلوارها قیمتشون 85,000 تومنه که میشه حدود $2. تقریبا میتونم بگم جای دیگه تهران اصلا زیر 200,000 تومن نیست شلوار. میبینید دیگه قیمت ها 98,000 تومن، 90 تومن. حتی این لباس هم قیمتش هر کدومش 45,000 تومنه که میشه تقریبا میتونم بگم یه خورده بیشتر از $1. برسیم به اینکه قیمت خونه و آپارتمان تو این منطقه چقدره. خب همونطور که بهتون گفتم این منطقه یکی از مناطق ارزون شهر تهرانه. من قیمت‌ها رو که از سایت‌های فروش خونه و آپارتمان که نگاه می‌کردم، تقریبا قیمت هر متر آپارتمان تو این منطقه یه چیزی بین متری 20 میلیون تومان تا 40 میلیون تومان بود که به دلار میشه حدود متری 500 تا $1000. یا برای اجاره یا آپارتمان 60 متری نوساز 260 میلیون تومان سالانه میخواستن که میشه حدود $6500. یعنی 260 میلیون تومان رو یک سال به صاحب خونه میدن و بعد یک سال که خواستن از اون خونه بلند بشن اون 260 میلیون رو میگیرن. اینم بگم که الان قیمت متوسط هر متر آپارتمان توی تهران تقریبا میتونم بگم 46-47 میلیون تومنه. یعنی این منطقه از متوسط قیمت تهران پایین تره. بفرمایید داخل، ردیف آخر داخل مغازه 10,000 15,000.
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو نگاه کردین. خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. حتما مثل همیشه لطف کنید و نظرتون رو راجع به این ویدیو و این محله به ما تو قسمت کامنت ها بگید. مثل همیشه براتون آرزوی شادی و موفقیت میکنیم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.